درود به دوستای عزیز، به یکی دیگه از آموزش‌های کویک بوکس آنلاین و کانال من خیلی خوش اومدین. امروز قراره با هم دیگه دسته‌بندی تراکنش‌ها رو یاد بگیریم و کاری که دفتردارها به صورت روزانه برای هر شرکت باید انجام بدن. برای دسته‌بندی کردن ما الان توی منوی اکانتنت هستیم. اگر شما به عنوان اکانتنت مستقل یا حسابدار مستقل کار انجام میدین برای مشتریتون، دقیقا همین منویی رو که من الان دارم میبینید. ولی اگر که به عنوان یه شخصی که برای دیگران کار میکنین داخل یه شرکت، منوی شما با این یه کمی متفاوت خواهد بود. اگر که با کویک بوکس ورژن اکانتنت دارین کار میکنین، باید برین توی قسمت ترانزکشن و بانک ترانزکشن رو بیارید. برای کسایی که در حقیقت دارن از ورژن بیزنس دارن استفاده میکنن، این قسمت ترانزکشن یا توی تو اون ورژن ممکنه که تو قسمت بانکینگ باشه یا بوک کیپینگ باشه، یکی از این دوتا هست. حالا به هر حال هر کدوم از این ورژن ها رو دارین استفاده میکنیم، ما باید بریم توی بانک ترانزکشن. وارد بانک ترانزکشن که بشیم، حساب‌های بانکی که وصل شدن به کویک بوکس آنلاین رو میبینیم. الان اینجا به صورت آزمایشی ما 2 تا بانک رو وصل کردیم، یه مسترکارد و یه حساب چکینگ. از قسمت ترانزکشن، بانک ترانزکشن، وارد این منو شدیم و توی این منو ما تمام حساب هایی رو که مربوط به این شرکت هست رو میبینیم که از قبل وصل شده به سیستم حسابداریمون. حالا کاری که ما به عنوان دفتردار یا بوکیپر باید انجام بدیم اینه که این تراکنش ها رو دسته‌بندی کنیم و توی سرفصل خودشون بنشونیم تا اینکه بتونیم گزارش های مالی دقیق تری رو برای کارفرمامون به دست بیاریم. خب فکر کنین که من اول از کردیت کارت میخوام استفاده کنم. توی ایران ما همچی چیزی نداریم. تمام حسابایی که ما داریم دبیت هستن. ولی توی کشورهای دیگه از کارت های اعتباری که وام های کوتاه مدت در حقیقت هستن استفاده میشه برای اینکه اون شرکت یا اون شخص بتونه هزینه هاشو مدیریت بکنه. خب الان مسترکارد توی دسته لایبیلیتی هست و ما الان قراره که اول حساب مسترکارد رو بیایم و تراکنش هاش رو دسته‌بندی بکنیم. خب برای من اگر که اینجا توجه کرده باشیم فور ریویو زده 98 تا و این تعداد رو روی همین کارت در حقیقت به من نشون داده و گفته بالانسش توی بانک چقدره، بالانسش توی کویک بوکس باید چقدر باشه. خب الان تراکنش ها رو اینجا با هم دیگه میبینیم. معمولش اینه که ما باید یه دید کلی در مورد اینکه مشتری ما چه نوع هزینه هایی رو داره داشته باشیم تا بتونیم در حقیقت چارت آف اکانتش رو به درستی بنویسیم. برای اینکه اگر از قبل ما چارت آف اکانت رو نوشته باشیم، دیگه موقعی که داریم تراکنش ها رو دسته‌بندی میکنیم نیاز نداریم هر دفعه دونه دونه بریم و چارت آف اکانت رو ایجاد کنیم. ولی اگر این مشتری هستش که مثلا میگم انواع هزینه هایی رو خواهد داشت که پیش بینی نشده است و ممکنه که این نوع هزینه توی مدت خاص ایجاد بشه یا اینکه در زمانی که شروع کارش بوده اون هزینه رو نداشته و بعداً اون هزینه اضافه شده، بنابراین ممکنه که ما هر دفعه که داریم یه دسته‌بندی جدید رو انجام میدیم مجبور باشیم یه حساب خاص جدید رو هم به چارت آف اکانتمون اضافه بکنیم. خب اولین کاری که هر شخص میکنه به نظر من، یعنی درست ترین کار اینه که شما ماه به ماه پیش برید و ماه به ماه حساب ها رو مرتب بکنید. ولی اگر فکر میکنین که مثلا میگم یه سری از حساب ها هستن که هر ماه تکرار میشن، ما از این قسمت سرچ میتونیم اسم اون در حقیقت سپلایر یا وندر رو اینجا بزنیم که بتونیم به صورت دسته‌ای یا به قول اینجا بچ اینا رو دسته‌بندی بکنیم و توی حساب خودشون، توی سرفصل خودشون بنشونیم. فکر کنم تو دفعه قبل من در مورد این قسمت سرچ توضیح داده بودم
که فقط شما کافیه اسم اون قسمت رو، اون تامین کننده یا ساپلایر رو بنویسین و بتونین که حساب‌ها رو دسته‌ای دسته‌بندی کنین. خب مثلا میگم این آدم ممکنه که مثل من عاشق کافی باشه و مثلا از استارباکس که یه کافی شاپ زنجیره‌ای هست خرید داشته باشه، حالا به صورت روزانه یا هفتگی یا ماهانه. من کافیه که اسم اون در حقیقت تامین کننده رو اینجا بزنم و البته که اینجا برای من استارباکس رو نیاورد. احتمال میدم که اینو قبلا دسته‌بندی کردیم، به خاطر همین. بذارین توی کاتگورایز بریم ببینیم چیزی داریم اینجا. خیر، شاید هم با حساب شخصیش نه. خب چرا؟ با حساب چکینگش در حقیقت این کار رو انجام داده، توی حساب مسترکاردش نداده. حالا به هر حال ما از قبل این رول براش گذاشتیم و کاتگوری رو هم براش مشخص کردیم، میلز اند انترتینمنت. بکنین اگر من اینو انجام نداده بودم کافی بود که روی این کلیک بکنم و این سند باز بشه. و مهمترین چیز اینه که شما همیشه اسم اون ساپلایرز رو بعد اینجا بنویسین، چون بعداً وقتی میخواین گزارش این ساپلایرز رو بگیرید، اگر که این تراکنش ها توی جای خودش نشسته باشه، همیشه این امکان رو دارین که از روی اسم ساپلایرز هم بتونین ببینید چقدر شما بابت این ساپلایرز هزینه کردید. اکانت در حقیقت همون 4 تا اکانتیه که ما می نویسیم که اینجا اکانت میلز اند انترتینمنت هست که مربوط به خوراکی و سرگرمیه. تگ نداریم. ممو هم خودش آورده. این ممویه که از بانک میاد، یعنی اطلاعاتیه که خود بانک به ما میده. و اینجا حتی ما میتونیم اگر رسیدشو داریم و قبلا عکسشو گرفتیم میتونیم اتچش بکنیم. اینجا فقط کافیه که این اتچمنت رو بذاریم و عکس اون رسیدی رو که از قبل گرفتیم رو اینجا ضمیمه بکنیم. اگر همه چیزهایی که اطلاعاتی که در مورد اینجا دادیم درست باشه، من اد رو که بزنم این باید سندش ثبت بشه و این یه دونه در حقیقت سند ثبت شده. ببینید من برای این قبلا رول گذاشتم، یعنی هر موقع شما استارباکس رو دیدی بدون که کاتگوریش چیه، میلز اند انترتینمنته و بعد من میتونم چیکار کنم، یا به صورت دونه‌ای فقط اد رو بزنم و این مطمئن هستم که همه چیزش درسته و میره سند ثبت میشه، یا اینکه من اینجا یه دونه باکس وجود داره، این باکس رو که فشار بدم همه اینا انتخاب میشه. میبینید که تیکش میخوره. وقتی تیکش بخوره من کافیه که اکسپت رو بزنم. وقتی من اینو انجام میدم، تیکو میزنم، من 3 جور کار میتونم انجام بدم. یا اکسپت کنم که بره ثبت بشه، یا اگر ادیت نیاز دارم برای همشون ادیت انجام بدم، ادیت رو بزنم، یا اینکه اصلا بگم آقا این اشتباهی، این تراکنش ها اصلا مربوط به اینجا نبوده و اشتباهی اومده. چون یه وقتی هستش ایاتون باشه، گفتم موقعی که داریم دستی ایمپورت میکنیم باید حواسمون باشه که اون تراکنش هایی رو که به صورت فایل CSV داریم دستی میفرستیم توی کویک بوکس، یعنی ایمپورتش میکنیم، انتقالش میدیم، حواسمون باید باشه که اشتباهی به یک حساب اشتباه ایمپورت نکنیم. حالا اگر زمانی متوجه شدین که ایمپورتی که انجام دادین غلط بوده و اصلا اون تراکنش ها مربوط به این حساب نبوده، اون وقتی که شما این exclude رو که بزنین این تراکنش ها حذف میشه. خب ولی من نمیخوام exclude رو بزنم. این تراکنش اگر بخوام excludeش کنم میره توی بخش exclude، بعد همونجا میمونه و شما میتونین بعداً رو اینکلودش کنین، یعنی برش گردونین، یا اینکه میتونین کلاً حذفش کنین. بذارین یه دونه مورد با هم دیگه این کار انجام بدیم که ببینین که دقیقاً چه اتفاق میفته. فکر کنین این یه دونه تراکنش اشتباهی اصلا اومده، این 2.99 اصلا مربوط به این حساب نبوده. من exclude رو میزنم و میگه transaction excluded. حالا کجا باید ببینمش؟ اینجا تو قسمت excluded. اینه که بزنم برای من excluded رو میاره. حالا اگه بعد متوجه شدم که این کاری که انجام دادم اشتباهه، کافیه من undo رو بزنم. اکشنی که از من میخواد undo. کافیه من undo رو بزنم، این دوباره برگرده توی for review. الان for review میبینین که اینجا ما 267 تا داریم برای حساب چکینگ.
اگر من آندو رو بزنم بعد بشه 268 تا. ببینین تغییر کرد، شد 268 تا. الان 299 رو برم توی پر ریویو باید ببینمش، میبینمش اینجا. همین اولی بود که ما حذفش کرده بودیم. خب اینم نکته‌ای بودش که اینجا میتونستم بگم. پس حالا من میخوام اینجا الان این سپلایرز رو، همه تراکنش هایی رو که داشته تا امروز هرچی که بوده، من اینو اکسپت کنم. میتونم دونه دونه برم و این اد رو بزنم، یه کار سختیه. میتونم اگر مطمئن هستم همه تراکنشام درسته، سرفصلش درسته، همه چیزی که باید ثبت بشه درسته، چون وقتی رول میذاری یعنی قاعده و قانون گذاشتی و معنیش اینه که شما قبلا این قاعده قانون رو چک کردی و این قانون رو گذاشتی. اگر که این قانون اشتباه باشه که خب اگر یعنی سندایی که میاد توی این قانون بخواد اشتباه باشه که همه کارهایی که قبلا انجام دادی رو دوباره باید آندو کنی. واسه همین وقتی قانونی رو میذاری کویک بوکس اینو میفهمه که اگر من کیوردی دیدم یا کلید واژه‌ای دیدم به نام استارباکس، میدونم که باید بره تو میلز اند انترتینمنت بشینه. حالا ممکنه برای این رول مشخص کنی که این سیلز تکس هم داره و سیلز تکس رو براش مشخص کن یا هر چیز دیگه ای. توی اون قانون مشخص میکنی که چه چیزهایی رو باید ترک بکنه. حالا به هر حال ما توی این قانون فقط گفتیم که سرفصل حساب برای استارباکس میلز اند انترتینمنت. همه رو انتخاب کردم. کجا؟ این باکس بالایی که کنار دیت هست رو زدم. اگر بزنم تیک برداشته میشه، دوباره بزنم تیک ایجاد میشه. به محضی که تیک ایجاد بشه اینجا تعداد تراکنش ها رو به من میگه، مبلغش هم به هم میگه و میگه میخوای اکسپت کنی، میخوای ادیت کنی یا اکسکلود کنی. ما این بار میخوایم اکسپت کنیم. حالا وقتی که اکسپت رو بزنین همه اینا رو از این حساب خارج میکنه و ببینید تعداد رو کم کرد. 268 تا بود، الان شد 224 تا. خب حالا اینجا الان ما خب سرچ انجام داده بودیم، این سرچ رو دیگه بعد برداریم، یعنی با این ضرب در که میزنیم سرچ پاک میشه و ما دوباره میتونیم تراکنش ها رو ببینیم. پس این ضرب در رو من الان میزنم و تراکنش های من دوباره لود میشه. میریم سراغ تراکنش بعدی، مثلا سیو آن فود. برای این هم من قبلا رول گذاشتم، فکر کنم دفعه قبل که با هم دیگه یا آموزش دیگه ای داشتیم یه اشاره کوچولو اینجا کرده بودم. الان دوباره اینو من گذاشتم و به من میگه اینقدر تعداد سیو آن فود داریم که میلز اند انترتینمنت و باز دوباره من این تیک کنار دیتو بزنم، 7 تا تراکنش انتخاب میشه، مبلغش رو به من میگه، من اکسپت رو فقط کافیه بزنم. باز دوباره من این ضرب رو میزنم که از اینجا خارج بشم. خب حالا میخوایم فکر کنیم که مثلا یه چیز دیگه ای رو میخوایم انجام بدیم. میخوایم فقط مثلا این سند دوم که نوشته لون اینترست رو میخوایم انجام بدیم. خب اولا که از کجاه؟ این مال RBCه. من همیشه باید اینجا اسم سپلایر یا کاستومرم رو بدم که بعدا میخوام ترک بکنم. بهتره که این خالی نباشه. وقتی میخوایم بعدا ترک کنین حداقل بدونین که این از کجا اومده. خب من اینجا الان داره خودش توی دیسکریپشن به من میگه لون اینترسته. آیا من اینجا سرفصلی به نام لون اینترست دارم؟ اصلا سرفصلی به نام اینترست دارم؟ باید اینجا سرچش کنم ببینم اگر اینترست دارم. اگر داشته باشم که اینجا برای من میاره. اگر ندارم ببینیم برای من توی این قسمت اد نیو آبیش کرد. اگر اینجا وجود داشت بعد توی اینجا میومد ولی چیزی اینجا نیومد. پس من این اینترست رو روش اد نیو رو میزنم. منو هدایت میکنه به صفحه چارت آف اکانت. میگم اولا که این اکسپنسه در ثانی اینترسته و میتونم اسمشو بذارم مثلا لون اینترست. اسم هر چیزی شما بذارین این فقط برای اینه که شما بتونین این رو بررسی کنین و یادتون باشه که این بابت چی بوده.
اسم دقیقاً اون چیزیه که اتفاق افتاده و خیلی مهم نیست. این فقط برای اینه که شما بتونین ترکش کنین. هر اسمی شما میتونین اینجا بذارین، ولی باید نشون بده که اینترستیه که پرداخت شده و شما میخواین ترکش کنین. فقط کافیه که سیو اند کلوز رو بزنم اینجا و این 4 تا اکانت برای من ایجاد شد. حالا اگه تگی دارم، اگه اطلاعات بیشتری دارم، تو ممو می نویسم. اگر اتچمنتی براش وجود داره اتچ میکنم، که معمولا اینترست هایی که از طریق بانک برداشته میشه نه اتچمنتی داره نه چیزی، ولی مموش معمولا همون چیزیه که خود بانک داده، توی صورت حساب بانکی موجوده و من کافیه فقط این سند رو چیکار کنم؟ اد کنم. الان این سند ثبت شد. خب ما اگر بخوایم مطمئن بشیم همه این چیزهایی که الان ثبت کردیم درست ثبت شده، چه کار باید بکنیم؟ باید بریم توی ریپورت. این جزء هزینه ها میدونین دیگه، جزء پرافیت اند لاس دیگه. پس پرافیت اند لاس و بعد من میتونم بذارم روی all date this year to last month. اینجا میتونم هر بازه زمانی رو انتخاب کنم، مثلا بزنم last year. خودش برای من تاریخ میاره 1/1/2023 تا 31/12/2023 چون گفتم last year و run report. ظاهرا اینجا برای من چیزی نمیاره. خب پس مجبورم که بازه زمانی رو تغییر بدم که بتونه بیاره. میتونم بگم since 365 days ago یا بزنم last year to date. احتمالاً پیریودی که من میزنم غلطه، خاطر همین چیزی نمیاره. بزنیم this year to date. حالا آورد. خب ببینید اینجا ما یه میلز اند انترتینمنت داشتیم اگه یادتون باشه و یه لون اینترست داشتیم. الان وقتی اینو کلیک بکنین روش، اون تراکنشی رو که ثبت کردید اینجا باید ببینید. وقتی اینجا back to report رو بزنید، اگر از این بالا بک بزنین کلا از این ریپورت خارج میشه، ولی اینجا back to report رو بزنین وارد همون ریپورتی که گرفتید میشه. الان مثلا میرزن انترتینمنت رو بریم داخلش، همه استارباکس ها رو باید ببینیم. ببینین همه استارباکس ها و سیوان فودی رو که ثبت کرده بودیم اینجا هست و اون جمعیه که به ما داد. خب هر وقت که فکر کردید که من نکنه مثلا اینو ثبت نکردم یا هر چیزی، از دو جا میتونین چک کنین، هم از اینجا هم برگردیم به تراکنش ها. اگه یه وقتی مثلا یه تراکنش رو اشتباه ثبت کردی، حالا میخوای که اینو درستش کنی، کافیه برین توی کاتگورایزد. البته بعد تو اون بانکی که ثبت کردید باشید. الان مثلا ما اولی توی چکینگ ثبت کردیم. مثلا میخواین که بگین که این سیوان فودی که ثبت کردم این اونی نبوده که من باید ثبت میکردم، یعنی اصلا سرفصلش چیز دیگه ای بوده. عدد که نمیتونه اشتباه باشه چون عدد چیزیه که از طریق تراکنش از طریق بانک اومده، عدد نمیتونه اشتباه باشه، ولی ممکنه شما حساب رو اشتباه کرده باشید. برای این کار فقط کافیه آندو رو بزنید. وقتی آندو بزنین این دوباره برمیگرده توی فور ریویو. الان ببین 216 تا بود، دوباره شد 217 تا. میریم دوباره تو فور ریویو و تراکنش رو برای اینکه پیدا کنیم اینجا بزنیم اسمش رو سیوان فود. برای من تراکنش رو پیدا کردم، این 4132 بود. حالا مثلا این به جای اینکه میلزن انترتین باشه یه چیز دیگه است، کاتگورایز. مثلا اینجا کاتگوریشو عوض می‌کنیم، مثلا آفیس اکسپنس مثلا، یا مثلا اصلا این تراکنشی بوده که مربوط به حسابهای شخصی بوده، اصلا اشتباها مثلا من از کارت بیزنس استفاده کردم ولی اصلا این مربوط به حساب شخصی بوده، یعنی اینکه برای پرسونال، برای زندگی شخصی استفاده شده.
اون وقته که این میشه مثلا به حساب خود اونر، یکی از حسابای اکویتی رو انتخاب میکنیم، مثلا اونرز مانی، ما اسمش رو اینو گذاشتیم ولی یکی از حسابای اکویتیه که نشون میده که برداشت و دریافت اونر از این حساب چجوری بوده. و بعد اینو میتونیم اد بزنیم. حالا الان دیگه این جزء سود و زیان حساب نمیشه، میره تو حساب بالانس شیت، به خاطر اینکه اکویتی هست، حساب اکویتی تو بالانس شیته. اگر بخوایم چکش کنیم میتونیم بریم توی ریپورت و این دفعه بالانس شیت رو انتخاب میکنیم. بالانس شیت، توی بالانس شیت مثلا بگیم this year to date و ران ریپورت رو بزنیم و حالا باید اون حساب اونرز مانی رو نگاه کنیم و اینجا باید اون رو برای من بیاره. 41 و 32 که گفتم مال سیوان فوده آورد اینجا نشوند و حساب اونرز مانی رو برای من نشون داد که سرفصل اکویتی هست. خب برگردیم دوباره به تراکنش های خودمون. نکته مهم دیگه ای که وجود داره که توی این تراکنش ها اینه که یه وقتی شما مثلا یا ریسیوبل ثبت کردی یا پیبل ثبت کردی، اون وقته که اگر اون ور کارتو درست انجام دادید، اینجا اون وقت مچش رو باید ببینید، چون اینجا بانک دیگه. ببین هر جا مثلا هر اتفاقی میفته، هر پولی میره و میاد، توی بانک اتفاق میفته دیگه. ما اول مثلا سند فاکتور رو ایجاد کردیم ریسیوبل و بعد پول رو دریافت کردیم. موقعی که پول رو دریافت کردیم، این دریافت پول باید بره با چی؟ با اون سندی که ما قبلا ایجاد کردیم مچ بشه. یعنی چه؟ یعنی وقتی شما فاکتور رو ایجاد کردی، گفتی من بعداً پول رو دریافت میکنم، حالا مشتری بعداً پول رو واریز کرده به حساب شما، این واریز پول باید بره با اون از فاکتور اولیه مچ بشه. اگر این اتفاق نیفته overstatement of income خواهید داشت. یعنی چه؟ یعنی یه بار ریسیوبل ثبت کردین، یه بارم پول اومده تو حساب ثبت شده، یعنی دو بار دوبله میشه. پس برای همین حواسمون باشه که مبالغ درست باشه. مثلا میگم اگه زمانی شما پارشیالی مبلغ دریافت میکنی، یعنی نه همه مبلغ و قسمتیشو دریافت میکنی، اون وقتی که مشتری شما موقعی که داره EFT میزنه بعد بگه بابت قسمتی از فاکتور شماره مثلا 212، یا اینکه اگه چک صادر میکنه همینطور بعد شماره اون فاکتور رو برای شما بنویسه که شما بدونین این مبلغی که الان وارد بانک داره میشه برای مبلغی از بابت قسمتی از اون در حقیقت فاکتوری که شما قبلا صادر کردید. برعکسش هم هست، موقعی که شما دارین پرداخت میکنین، که الان اینجا اگه یادتون باشه یه بار همچین کاری کردیم، ما یه اکسپنس ایجاد کردیم و بعد قرار شد که با هم دیگه مچش کنیم، که این مچ رو من هنوز نزدم. و اگه یادتون باشه ما یه بیل ایجاد کردیم یا یه اکسپنس ایجاد کردیم و حالا این پول رو پرداخت کردیم، این باید با اون پرداخت ما باید با اون بیل با هم دیگه مچ بشه. اگر من یه بار اکسپنس ایجاد کنم، یه بارم این پرداخت رو اینجا ثبت بکنم، بازم اوورستیت یا دوبله شدن هزینه رو خواهیم داشت که هر دوی اینا باعث میشه حساب کتاب شرکت درست در نیاد. پس برای چی ما اسناد دریافتنی و اسناد پرداختنی رو باید اول ایجاد بکنیم و بعد تراکنش های مالی اتفاق بیفته؟ برای اینکه بتونیم کنترل بکنیم آمدن پول و رفتن پول درست انجام شده باشه و اینا با همدیگه مچ شده باشن، تطبیق داده شده باشن. خب بنابراین یکی دیگه از کارهای کسی که به عنوان بوکیپر داره کار انجام میده، ببین ممکنه که اکانت ریسیوبل یه شخص دیگه باشه، اکانت پیبل یه شخص دیگه باشه، یعنی اونا اومده باشن اینوایس صادر کرده باشن یک
اکانت ریسیوبل اینوایس صادر کنه. 2 وقتی پیمنت دریافت شده باشه پیمنت رو ثبت کنه. یعنی چی؟ مثلا من اینو باید توضیح بدم که متوجه بشین. فکر کنم توی اسناد دریافتنی کامل اینو گفتم، ولی یه بار دیگه اشاره میکنم. اگر اون ویدیو رو ندیدید حتما به صورت کامل برین اونو ببینید، ولی من الان همینجا هم یه اشاره کوچولو میکنم. ببین وقتی شما یه اینوایسی صادر کردید، اینجا الان باید همه سیلز من رو نشون بده. من مثلا اینجا البته ما اینجا چون پید داریم من نمیتونم نشون بدم، ولی فکر کنین که من این ادیت رو بزنم. اینجا ما یه اینوایسی صادر کردیم. این اینوایس رو گفتیم که این آقا قراره که بعدا مثلا چه میدونم شخصی که قراره اینو بخره بعدا به ما پرداخت کنه. البته این سیلز رسیده، پس من بعد اول یه دونه اینوایس صادر کنم که بتونین متوجه بشین. یه دونه اینوایس مثلا صادر میکنیم. مثلا یه دونه از این تراکنش‌ها رو نگاه کنم که بتونیم بعدا باش مچ کنیم. مثلا این ای ترانسفر ریسیو 8/4/2024 $500. اوکی. خب من میرم یه دونه اینوایس صادر میکنم. کاستومرم هم مثلا میگم همین آقای علی هست و 24 بذاریم ببینم کی بود. من یه دوپلیکیت رو براتون توضیح ندم. وقتی که میخواین که این صفحه ای رو که دارید دوبله داشته باشین، یعنی این که نمیخواین ازش خارج بشین، روی همین مثلا الان روی این قسمت این که هستم، این بالا، این بار بالا، میبینین این فلش من روشه، یه رایت کلیک میکنم و بعد اینجا دوپلیکیت رو انتخاب میکنم. وقتی دوپلیکیت انتخاب کنم همین صفحه ای که من دارم دوبله میشه، یعنی یه دونه دیگه برای من پنجره باز میشه. ولی من الان این پنجره رو لازم ندارم، من اون تراکنش لازم دارم که بدونم تاریخش کی بود. و چون میخوام که مچ کردنم بهتون اینجا یاد بدم، تاریخ این $500 8/4/2024 بود، ولی من بعد تاریخش رو قبل بزنم که ایشون تو 8/4 به من پرداخت کرده. مثلا من میذارم اینجا مارچ، مثلا 21 مارچ بوده. دیو دیتش رو من اینجا گفتم نت 30، پس بعد بذارم مثلا 8/3 که 8/4 بذارم 9/3 که 8/4 به من اینو پرداختش کنه. حالا سرویس دیت هم مثلا همین 9/3 بوده. پروداکت هم مثلا همین بوده مثلا. بعد کوانتیتی مثلا چه میدونم 20 تا بوده، $500. و اینم برای این آقا قراره بفرستم، ولی چون این ایمیل واقعی نیست من یه سیو رو فقط میزنم، ولی اگر ایمیل واقعی باشه شما سیو اند سند رو باید بزنین، یا حتی میتونین سیو اند کلوز رو بزنین. خب select a date that's after the date you started. به خاطر اینکه این اصلا این چیز بوده، کالایی بوده که ما داشتیم. میگه که و توی فیلم قبلی من اینو تاریخ جلوتر گذاشته بودم، میگه این نمیتونی از روی این ترک بکنی چون که تاریخ قبل رو داری میگی. اشکال نداره. حالا ما فکر میکنیم مثلا یه سرویس جدید داریم، سرویس بوده مثلا 20 ساعت، ساعتی $25 و شده 500. الان دیگه قبول کن. قبول کرد. خب حالا ما میخوایم چیکار کنیم؟ این 500 تا رو با اون مچ کنیم. الان ما یه اینوایسی داریم که این 500 تا باید با اون مچ بشه. اول از این که
اگه قرار باشه من اینو مچ کنم، هم میتونم از اینجا مچ کنم به عنوان کسی که دفتر داره، میتونم اینجا اینو بزنم و توی قسمت مچ انتخاب کنم و اینجا برای من مچ رو بیاره و من اینو مچ کنم. خب اگر که در حقیقت اون کسی که اکانت ریسیوبله مسئولیت اینو نداره که پیمنت ها رو انجام بده، چون یه وقتی هست که فقط شما فاکتور صادر میکنی و میری و اصلا کاری نداری بعدا این پول وصول میشه یا نمیشه. یعنی اینکه دیپارتمنت رو تقسیم کردن به چند تا آدم و هر آدم یه مسئولیت خاص، یه وظیفه خاص داره، اونو فقط انجام میده. ولی قانونا توی قسمت اکانت ریسیوبل بهتره که از اینجا مچ نشه. بهتره اینه که شما اون اینوایسی رو که دارید، یعنی اصولیش اینه، اینوایسی رو که دارید، الان اینوایس 1003 که ریسنت ترانزکشنز هست، من انتخابش میکنم، سرچ زدم، اینو آوردم اینجا. اصولیش اینه که من بگم چه تاریخی این پول رو وصول کردم. الان من ریسیو پیمنت رو که بزنم، باید بگم پیمنت دیت من 8/4. خب حالا این چجوری من میدونم 8/4؟ از طریق یا EFT به من دادن، یا ای ترانسفر به من دادن، یا چک به من دادن و اون وقتی که من اینجا باید پیمنت متدم مشخص کنم. الان به خاطر اینکه این ای ترانسفر من ندارم، نیو رو میزنم و می نویسم ای ترانسفر، که این کردیت کارت نیست، برای همین باکسش رو تیک نمی کنم و سیو رو میزنم. پیمنت متد الان دیگه میتونم انتخاب کنم ای ترانسفر. به چه حسابی واریز میشه؟ به حساب RBC چکینگ من واریز میشه و اینو چیکار میکنم؟ سیو. اگر که بعد بیشتر از این دارم، یعنی چندین مورد دارم که میخوام پیمنت ها رو ثبت کنم، سیو نیو رو میزنم، وگرنه سیو کلوز رو که بزنم این باید چی بشه؟ ثبت بشه. حالا ثبت شد، من میام توی ترانزکشن که الان هستیم و میبینین وقتی من اون پیمنت رو اونجا ثبت کردم، اینجا دیگه فقط کافیه من مچ رو بزنم. خودش میگه پیمنت دیت چی بوده، مبلغ چی بوده، به حساب کی، از حساب کی، یعنی چه شخصی اینو پرداخت کرده. و بعد وقتی من این مچ رو بزنم، این میره و با اون پیمنتی که من ثبت کردم مچ میشه و من دیگه دوبله شدن اینکام رو نخواهم داشت. حالا برعکسش هم اینجا من انجام دادم دیگه. برعکسش موقعی بود که برای پیبل ما یه اینوایسی دریافت کرده بودیم از یه مشتری که این مثلا ICBC، من از این ICBC یه بیل دریافت کردم در حقیقت، که من میتونم رأساً اینو از همینجا برم و مچ کنم، یا اینکه نه باید برم اون ثبت رو انجام داده باشم و بعد این با اون ثبت مچ بشه، که البته این الان اون ثبت انجام شده و با اون ثبت داره مچ میشه. ولی فکر کنیم مثلا یه چیز دیگه ای رو الان دوتایی با هم انجام بدیم. مثلا فکر کنین این، مثلا این $100 22/4/2024 من میرم بیلش رو اول ایجاد میکنم که بدونین که کدومه. خب بذارین انتخاب کنیم که کدوم بود. اینم یه ریفرش بزنم. خب ما قرار بودش که مثلا این حساب یه دونه ترانسفر پیدا کنم، مبلغش یه خورده رون نباشه. خب مثلا این ترانسفر $72 رو 13 رو 25/4/2024 دریافتش کردیم. خب من یه بار دیگه میرم اینجا توی بیل و میگم که ساپلایر من مثلا
مثلا تکنیکال سپورت LTD، مثلا این اسم این کمپانیه که من این خدمت ازش دریافت کردم و بعد بهش پرداخت انجام بدم. حالا اطلاعات اونو بعد حتما بزنیم و سیو رو میزنم. چه تاریخی من این برای من بیل رو صادر کرده؟ تاریخش کی بود؟ 70 تاریخش 25/4 به ما پرداخت کرده. ما مثلا میذاریم 25/3. مثلا من 25/3 این خدمت رو دریافت کردم. بیل نامبرش هم مثلا 854 و قراره که 25/4 پرداختش کنم. خب کاتگوری مثلا کانسالتینگ سرویسز، دیسکریپشن هم مثلا تکنیکال سپورت، هر چیزی که اونجا توی اون بیل، توی اون اینوایسی که این شرکت برای من فرستاده نوشته بنویسم اینجا. و امانتش هم $72.13 بود فکر کنم. $72.13. حالا اگر که همون اینوایس رو همینجا اتچ کنین که بهترینه. و اینجا اگر ممویی دارین میتونین ممو رو بنویسین، مثلا برای مثلا مارچ 2024 مثلا، و بعد سیو اند کلوز رو میزنیم. خب حالا من امروز قراره که اینو پرداختش کنم. دوباره میرم توی سرچ و قراره که اینو پرداختش کنم. باید میک پیمنت رو بزنم. امروز قراره پرداخت کنم. البته امروزی که میگم منظورم همون 24/4، بنابراین تاریخ رو میذارم 24/4. و اینو اگه اطلاعاتی چیز دیگه ای هم میخوام انجام بدم، یا اگر پرداخت رو انجام دادم و اون رسید پرداخت رو دارم، اینجا میتونم اتچش کنم. اطلاعات خاصی هم میخوام بدم، مثلا میگم paid by e-transfer، بعد مثلا receipt number مثلا 123. خب اینا رو، این ممو اختیاریه، این اجباری نیست یعنی، ولی شما اینا اطلاعاتیه که شما میذارید که شخص دیگه‌ای که بعداً میاد اینو نگاه میکنه بتونه دسترسی به این اطلاعات داشته باشه و بتونه بفهمه که دقیقاً اینجا چه اتفاقی افتاده. اتچمنت خودش نشون دهنده هست دیگه. وقتی شما ای ترانسفر انجام میدین، میتونین اگر ایمیلی دریافت میکنین که ای ترانسفر انجام شد، اگر اسکرین شاتی میتونین بگیرین از انجام این تراکنش، میتونین اینجا به عنوان اتچمنت بذارین که اگر که شخص دیگه ای بهش نیاز داشت وقتی روش کلیک میکنه ببینه که چه اتفاقی اینجا افتاده. و بعد از اون سیو اند کلوز رو که بزنین، این سند پیمنتش ثبت میشه. حالا وقتی که برگردین تو تراکنش های بانکی که الان ما البته توش هستیم، وقتی برگردین این باید مچ رو به ما داده باشه. فکر کنم توی اینه که باید داده باشه. خب این نبود، 72.13 بود. خب اگر که اینجا به هر دلیلی مچ رو به شما نداد، شاید حالا یه چیزی رو اشتباه زدیم. خب من بررسی کردم که ببینم چرا اینو به من نداد. اینجا ببینیم باید حواسمون باشه از کدوم بانک
وقتی الان اینجا پتیچ کش رو نشون میده، میره اونجا و خب بانک رو نشون نمیده. پس من بعد اینجا بگم چی؟ از این حساب RBC چکینگ. پس همیشه باید حواسمون باشه که همه اطلاعاتی که اینجا ثبت میکنیم باید درست باشه که بعد ما این تراکنش رو توی بانک فیدمون ببینیم. اگر که اطلاعاتمون غلط باشه اینو توی بانک فید نشون نمیده. من الان اگه اینو سیو اند کلوز بزنم باید دیگه توی بانک فید من این بیاد و من بتونم این تراکنش رو مچ کنم. الان ببینین اینجا الان گفت بیل پیمنت 25/4/2024 $72.13 تکنیکال ساپورت LTD و مچ رو که بزنیم این سند ثبت میشه. خب مهم اینه که ما بدونیم که داریم چی کار میکنیم. تمام کاری که یه بوکیپر یا دفتردار داره انجام میده دقیقاً کاتگورایز کردن تراکنش ها هست، یعنی دسته‌بندی کردن تراکنش ها. مهمترین چیز در کار حسابداری و قلب کار حسابداری اینه که اطلاعات درست و صحیح دسته‌بندی بشن و سر جای خودشون قرار بگیرن تا بعداً حسابدار بتونه از این اطلاعات ثبت شده بیشترین و بهترین استفاده رو بکنه و گزارش‌های مالی دقیق‌تری رو برای مشتری، کارفرما، بانک یا هر جای دیگه بتونه تهیه بکنه. اگر اطلاعاتی که ما ثبت می‌کنیم درست ثبت نشده باشه، اطلاعات اشتباه ثبت شده باشه، خدای نکرده دوپلیکیت وجود داشته باشه، دوبله شدن تراکنش‌ها وجود داشته باشه، اون وقت اون اطلاعاتی که داده میشه درست نیست و برای مشتری ما بار مالی خواهد داشت این قضیه اگر ما دقت لازم رو نداشته باشیم در قبال کاری که داریم انجام میدیم. بنابراین فکر نکنین که کار دفترداری خیلی کار رد پایینیه و ارزش و اهمیتی نداره. در جریان باشین که دقت حسابداری در دسته‌بندی درست و اطمینان از صحت اطلاعاتی که وارد شده. خود کار شاید به نظر نیاد که خیلی کار سختیه، به خاطر اینکه خب دسته‌بندی کردن واقعا کار آسونیه، خیلی مشکلی ایجاد نمیشه آدم بخواد این کار رو انجام بده. ولی اینکه حواستون باشه که از چه حسابی، چطور، به چه طریقی دارین کار انجام میدین، این واقعا خیلی مهمه. و اینکه کار بوکیپر واقعا با کار بخش‌های دیگه خیلی گره خورده شده هست. یعنی چی؟ یعنی اینکه با همدیگه خیلی ارتباط مستقیم دارن. یعنی اگر کسی که تو اکانت ریسیویبل کار انجام میده اطلاعات رو درست ثبت نکرده باشه، پیمنت ها رو درست ثبت نکرده باشه، شخصی که میخواد حساب ها رو دسته‌بندی کنه به مشکل میخوره. اگه کسی که توی اکانت پیبل داره کار میکنه ویلا رو درست ثبت نکرده باشه، موقع پرداخت دقت نکرده باشه، اینجا بازم کار دفتردار به مشکل میخوره. بنابراین این 3 تا گروه باید با همدیگه و همزمان کار بکنن و اینکه با همدیگه تبادل اطلاعات داشته باشن و اطلاعاتی رو که ثبت میکنن از صحتش مطمئن بشن تا بعداً اون شخصی که گزارشگیری رو انجام میده یا حسابداری که قرار داده ها رو تحلیل بکنه مطمئن باشه چیزی که داره، گزارشی رو که داره تهیه میکنه و میده گزارش درستیه. من از یه کاری که انجام میدادم مثال میارم که ما هر هفته باید اکانت ریسیویبل رو چک میکردیم ببینیم که پولایی که وصول کردیم چقدر بوده که بعد بر اساس اون اونر بتونه تصمیم بگیره که چه هزینه هایی رو انجام بده. یعنی در حقیقت بودجه بندی هفتگی داشتیم بر اساس کش فلویی که توی اون هفته اتفاق میافتاد. اگر که مثلا میگم اشتباهاً ثبتی رو میرفتیم مثلا وصولی رو توی اون تاریخ ثبت نمی کردیم، مثلا چکی وصول شده، حالا مهم نبود که اون چک وارد بانک نشده بود، ولی مهم اینه که وقتی شما پولی رو دریافت میکنین، چکی رو دریافت میکنین، همون روز باید ثبتش کنین و همون روز هست که نشون میده که شما اون درآمد رو در حقیقت دریافت کردین هزینه‌شو و اون روی کش فلو این کارفرما تاثیر میذاره و بهش کمک میکنه که تصمیمات بهتری بگیره در قبال کاری که داره انجام میده.
و اگر که این وصولیا به موقع ثبت نشده باشه متاسفانه این آدم روی تصمیماتش تاثیر خیلی عمیقی میذاره و اینکه ممکنه که در بودجه بندیش به اشتباه بخوره و خب خیلی مهمه که حواسمون باشه که هر کاری رو که به ما محول میکنن سر وقت و درست انجام بدیم. خب این تمام چیزی بود که توی تراکنش ها اتفاق میفته. یعنی شما در حقیقت توی تراکنش های بانکی با 3 تا گزینه مواجه هستی. یکی فور ریویوه که به شما میگه چند تا تراکنش هستش که شما هنوز انجامش ندادید، یعنی تکلیفش رو روشن نکردید. یکی کاتگورایزده که توی لیستش به شما میگه که حالا البته من اینجا چون سرچ داشتم همشون نیومد. توی کاتگورایز به ما میگه که چه تراکنش هایی رو ما کاتگورایز کردیم، یعنی نشوندیم سر جای خودش. اکسکلود هم به ما میگه آیا تراکنشی هستش که اشتباهاً وارد شده باشه و ما اینو خارج کرده باشیم، که معمولاً بعد اینجا هیچی نباشه. معمولاً بهتره که اگر شما تراکنشی رو اکسکلود کردین و مطمئن هستین که مربوط به این بانک نبوده، کلاً دیلیتش کنین، مگر اینکه اونجا باید نگهش دارین که مثلا سوپروایزر یا اون کسی که ارشد هست اینو چک بکنه و بعد اون خودش این رو حذف بکنه. تو بعضی مواقع اگر شما تصمیم گیرنده نیستین و از شما یه فرد بالاتری وجود داره و شما گزارش به اون آدم میدین، هیچ چیزی رو رأساً بدون هماهنگی با اون آدم حذف نکنید. چون اگر حذف بکنید و اون اطلاعات کلیدی بوده باشه، همیشه توی آدیت لاگ مشخص هست که کی این کار رو انجام داده و ممکنه بعداً به دردسر بخورید. بهتره که اگر قرار چیزی رو هم حذف بکنید، تاییدیه بگیرید از سوپروایزر یا منیجر یا اون کسی که از شما بالاتر هست و خودتون رأساً اقدام نکنین برای حذف کردن چیزی. معمولاً بهتون ایمیل میزنن و این خودش داکیومنتیشنه که نشون میده که اجازه این کار رو به شما دادن. اگر که واقعا نیاز هست که اون حذف بشه و شما باید حذفش کنین، اجازه کتبی بگیرید که بعدا اگر هر اتفاقی افتاد به گردن شما نباشه و اون شخص جوابگو باشه که من مثلا این دستور رو دادم که باید یه چیزی حذف بشه. خب پس شما الان اینجا 3 تا for review، categorize و excluded دارین و باید این تراکنش ها رو جوری انجام بدین که اینجا دیگه زیرو بشه. وقتی که زیرو شد بعداً تازه باید برین توی مرحله بعدی که مرحله بعدی ما reconciliation هست که reconciliation خودش یه بخش جداگونه است و من براش یه دونه ویدیو جدید درست میکنم و پله پله با هم دیگه پیش میریم تا یاد بگیریم که چجوری حالا همه حسابایی رو که کاتگورایز کردید باید چیکار کنین؟ ریکانسایل بکنین ماه به ماه و درباره اون قضیه حتما یه دونه ویدیو میسازم. به نظر من بهتره برای اینکه این مطلب امروز برای شما بهتر عمیق‌تر جا بیفته، ویدیوهای قبلی رو تماشا بکنین با نحوه تهیه اینوایس، یعنی چجوری اینوایس صادر میکنیم آشنا بشین، چجوری بیل صادر میکنیم آشنا بشیم، چجوری پیمنت ها رو انجام میدیم. من براشون ویدیوهای دیگه ای دارم. اگر که دوست جدیدی هستی که تازه به ما ملحق شدی، بهتره که بری و اون ویدیوها رو هم بعد از این ویدیو تماشا کنی، چون که بهت کمک میکنه که ویدیوهای امروز بهتر براتون جا بیفته. اگر دوست قدیمی هستی که همراه ما هستی، ممنون میشم که لایک بکنی. لایک به من کمک میکنه که بیشتر این ویدیو دیده بشه. ممنونم که برای من کامنت میذارین. نظرات شما برای من خیلی ارزش داره. تا جایی که بتونم به همه کامنت ها جواب میدم. اگر سوالی داشته باشین و جوابشو بدونم توی همون کامنت جواب میدم. اگر نیاز به یه ویدیو داشته باشه براش که به درد همه افراد دیگری بخوره که میخوان که جواب اون سوال رو بدونن، یه ویدیو جدید براش میسازم. پس لطفاً اگر که سوالی دارین که هم به درد خودتون میخوره و هم به درد بقیه، برای من بنویسید. شاید ویدیو بعدی جواب سوال شما باشه.
ممنون که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. اگر که نیاز دارین توضیح بیشتری بدم درباره اینکه چجوری کار بوکیپینگ رو انجام بدید، یا سوالی هستش که من تا الان بهش جواب ندادم یا چیزی که من بهش فکر نکردم چون برای من بدیهی بوده، اصلا مهم نیست سوال شما چقدر خنده داره، چقدر ابتداییه، چون که وقتی سوال ایجاد میشه باید جواب براش داشته باشیم. ممکنه که یه سوالی واقعا اصلا جواب نداشته باشه یا اینکه اصلا اونجوری که شما فکر میکنین نباشه، شما رو حداقل از این اشتباه بیرون میاره و باعث میشه که ذهنتون دیگه درگیر اون سوال نباشه. پس اگر فکر میکنین که من میتونم جواب سوال شما رو بدم، به این فکر نکنین که سوالتون چقدر خنده داره یا بدیهیه یا پیش پا افتاده است. حتما بپرسین. من اگر جوابش رو بدونم با کمال میل پاسخ سوال شما رو خواهم داد. مثل همیشه لایک، کامنت، سیو یادتون نره. این کانال رو به بقیه توصیه بکنین. اینجا جاییه که ما با هم دیگه کویک بوکس آنلاین رو یاد میگیریم که نرم افزاریه که کمک میکنه شما بهتر و بهینه حسابداری رو انجام بدین. اگه دوست جدید هستین سابسکرایب یادتون نره، زنگوله رو بزنین. اون زنگوله به شما کمک میکنه که نوتیفیکیشن دریافت کنین که وقتی ویدیو جدید بارگذاری میشه بیاین و آموزش جدید رو ببینین. فقط یه دونه نکته یادم رفت بگم که من روزای یک شنبه آموزش کویک بوکس آنلاین رو دارم، روزای سه شنبه در مورد مباحث مربوط به حسابداری صحبت میکنم و روزهای جمعه اگر عمری باشه و فرصتی باشه از قبل اطلاع رسانی میکنم که با هم دیگه یه لایف خواهیم داشت، گپ و گفت خودمونی درباره همه چیز به انضمام حسابداری و کویک بوکس، که البته موضوع بحثمون این دوتا نخواهد بود حتما، ولی خب اگر شما سوالی تو اون زمینه داشتی میتونین بپرسین و من همونجا لایو به شما جواب خواهم داد. بازم ممنونم که همراه من بودین. امیدوارم که این ویدیو به درتون خورده باشه. تا دیدار بعدی، فعلا خدا نگهدارتون.